با همه اشکالاتی که این قرارداد داره، تأکید میکنم با همه اشکالاتی که این قرارداد درش وجود داره، از رسانه‌های گروهی هم اشکالاتی که در برجام وجود داره بارها مطرح شده، ولی چون به عنوان یک سند ملی مورد توافق قرار گرفته، طبیعتاً باید این تعهد از ناحیه ما و از ناحیه طرف‌های مقابل به رسمیت شمرده بشه. برای اجرای برجام، اگر برجام یک توافقی هست که مورد قبول هست، پس چرا این همه تو این خیابونای تهران بیلبورد زدید؟ چرا این همه فحاشی کردید به اونهایی که در حین مذاکره بودن؟ اگر شما میگید میدون جنگ بوده که درستم هست، وقتی دیپلمات‌های ما در میدان مذاکره بودن شماها پشت پرده چه کردید؟ برجام معنیش اینه که تمام تحریم‌های هسته‌ای برداشته شده. اگر شما میگید تحریمی باقی مونده، بگید کدامه. تحریم‌های هسته‌ای برداشته شده. ما تحریم‌های متنوعی داریم. اگر امروز برجام نبود، نفت ما به جای 2 میلیون بشکه‌ای که در روز صادر می‌کنیم، امروز میشد 200,000 بشکه. و شما این وعده وعیدهایی که به مردم دارید میدید، چگونه این وعده وعید رو به مردم میدادید که این وعده های شما هم هیچ کدام برنامه و حساب کتاب نداره؟ بنابراین به صراحت به مردم بگید در برابر برجام چه میکنید. شماها که از روز اول مخالف بودید، وقتی ترامپ آمد همه شما خوشحالی کردید که این برجام رو پاره میکنه. آقای روحانی می‌پرسن چه تحریمی؟ تحریم بانکی کاری نداره آقا. الان شما یه محموله نفت به هند فرستادید، یه محموله نفت به فلان کشور فرستادید، پولشو بردارید بیاد تو کشور. اگر یه پول اومد تو کشور، معلوم میشه تحریم بانکی برداشته شده. خیلی روشنه، اصلا این احتیاج به پیچیدگی نداره. خب طبعا یک سوال هم بیشتر. اونایی که رشد 26% رو به مردم وعده میدن، آیا این شدنی است؟ آیا درآمد ملی رو میشه در عرض چند سال 2.5 برابر کرد؟ این کار شدنی است یا یک وعده تو خالی است؟ وعده ای که هیچ دانشمندی هیچ کجای دنیا 26% رشد داشته که ما بتونیم 26%